تیسوشان نفرستش تا زمانی که مطمئن نشدی تیسوشان به نفعشه. خانم سالی، من دخترم 4 سال با شما کار کرد و فرزانگان خوند و الان خیلی راضیم، اما پسرم خیلی متفاوته. ببین 3 تا ویژگی اصلی مدارس داره. یکی که محیطشون کاملا رقابتیه. دومی که همکلاسیای بچه شما بچهای فوق‌العاده پرتلاشی هم تو زمینه درس خوندن. و سومی که رو جوانب دیگه کار بچه هم کار میشه، مثل هوشش، استعدادش. 3 دیگه ویژگی‌های این مدارس ممکنه متناسب با دانش آموز شما باشه یا نباشه، اینا باید بررسی بشه. تیسوشان نفرستیش تا زمانی که مطمئن نشدی تیسوشان به نفعشه. من یه سری تست دارم از دانش آموزت میگیرم و با تحلیل درست به خودت ثابت میکنم که آیا این مدارس به نفعشه یا به ضررشه. اون موقع میتونی یه تصمیم درست بگیری. پس همیشه تیسوشان راه حل بهتری نیست؟ نه همیشه، بسته به دانش آموز متفاوته. درست. ممکنه کمکش بکنه رشد کنه، ممکنه اعتماد به نفسش از دست بده و حتی در حد یه دانش آموز معمولی هم نتونه عمل کرده باشه. اگه دوست داشتی تو این زمینه بهت کمک کنم، راهنماییت کنم که آیا بچت مناسب این مدارس هست یا نه، حتما تو دایرکت بهم پیام بده.